در این درس درباره قاعده گاوس گپ میزنیم. چه گاوس یک راه رو یافت برای سیستم مدل‌های کار کردن، سیستم مدل‌های 2 به 2، 3 به 3 و غیره ها. با آسان سر میکنیم. پس منطقی قاعده گاوس رو فهمیدن، یک باید خصوصیت‌های سیستم مدل‌ها رو یک دیده برایم، یک چی باید به نظر گیریم. نیا کنید همین سیستم مدل یک جواب دارد. کار کرده میتونن یک نقطه بروشی x و y داره، یعنی x برابر چند است و y برابر چند را یافته میتونه. خصوصیت این چی است؟ نیا کنید همین مدل با این مدل مانند است، یگان چی فرق نداره. برابر حتی 2x جمع 3y برابر 4. چیکار کنم؟ من فقط جاشون رو عوض کردم، یعنی با یک چی نقطه های یخله دارم، نقطه های بروش حل مدل ها یخله است. یا اینکه نیا کنید یک مدل رو با مینوس 1 ضرب کنم، مینوس 2x مینوس 3y برابر مینوس 4 همه عدد هاش دیو مدل رو نمیرسم. این مدل هم سیستم مدل یک جواب دارن، همه این سه سیستم مدل جواب یخله دارن، یگان چی وزن شد. یا اینکه نیا کنید من یک مدل رو با مینوس 2 ضرب کنم، مینوس 4x مینوس 6y برابر مینوس 8. دوی مدل رو با 3 ضرب کنم، 15x جمع 12y برابر 51. نیا کنید این سیستم مدل یک جواب دارد با یک کمش. این سیستم مدل من کار کردم، جوابش رو نویسم. جواب این چند میشود؟ 5 و مینوس 2 x 5 y مینوس 2. این هم 5 مینوس 2، این هم 5 مینوس 2، این هم 5 مینوس 2. چونکه یک مدل است، من مدل رو با یگان رقم ضرب کرده ایستادم، جاشون رو وصل کرده ایستادم، یک چی جواب میده. با چیکار کرده میتونید؟ خصوصیت سیستم مدل رو با یکدیگر هم جمع کرده میتونید. بیاین هر دو مدل رو جمع کنیم چی میشود؟ و جای یکم بنویسم، چون یکم مدل یعنی 7x جمع 7y برابر 21 است، 5x جمع 4y برابر 17. جای یکم مدل رو نویسم، هر دوشون رو جمع کردم و نویسم. میتونم یا اینکه میتونم نویسم جای دویمش بنویسم. این چرا جمع میکنم 7x جمع 7y برابر 21، 2x جمع 3y برابر 4. اینها هم یک جواب دارن، جوابی یخله دارن، یگان چی وزن میشود. یا اینکه میتونیم با 2 ضرب کنیم طرح کنیم، با 3 ضرب کنیم جمع کنیم، یکمش رو با مینوس 2 ضرب کنیم، دومش رو با 10 ضرب کنیم جمع کنیم. جای یگان تاش نویسن، یگان چی عوض نمیشن، چون شما با دو مدل یخله کار کرده ایستادین. شکلشون رو عوض کرده میتونید چه شکلی خواهید. با ضرب با کدام عدد خواهید ضرب کنین، جمع کنین، طرح کنین، جوابی یخله میشود. یعنی مقصد بچین گاوس اینو چی میبیند و یک چی به خلاصه میگوید. یعنی در اینجا x و y یگان چی رولی کلام بازی نمیکند. بیاین فقط عددها رو کار کنیم و میخواد که سیستم مدل رو کار کنیم با راه دیگر. 2 به 2 آسان است. 2 به 2 برای منطقش فهمیده من به شما فهمیده شدم. این رو به 3 به 3 4 به 4 مدل 4 نمونه استفاده برده میتونیم. یعنی خیلی آسان میشه وقتی که شما باید استفاده بریم. نگونه گاوس چی میگه؟ میگه که بیاین فقط با روی ماتریسه کار کنیم. فقط کوفیشنت ها رو نویسم. یعنی در طرف چپ 2 3 5 و 4 و جوابش 4 و 17. بیاین فقط قطعه اینا کار کنم میگه. و چیکار کنم؟ با اینجا هم میگه که شما جاشون رو عوض کرده میتونه 5 4 17 2 3 4. این دو مدل یک سیستم مدل یک جواب دارن، یعنی هر دو این سیستم مدل یک خیلی است. شما میتونید یک ماتریس رو با 2 ضرب کنید، همش رو 4 6 8 نیمش رو با مینوس 5 مینوس 4 مینوس 17. یگان چی باز نمیشه. با وقتی کار میکنید یک جواب میده. یعنی از من فقط شکلش رو نوشته ایستادم، مقصد گاوس رو میفهمونم چی میخواد و یعنی درونی ماتریسه میخوای عوض کنی کرده میتونه. چونکه یک منطق داره با این سیستم مدل. چیکار میکنیم با سیستم مدل؟ وقتی که با ماتریسه میکنیم هم منطق داره، فقط با عددها رو استفاده میبریم، x y رو استفاده میبریم. بیاین با مقصد گاوس میگه که وقتی شما ماتریسه رو مینویسین، بیاین نویسیم 2 3 4 5 4 17. مقصد شما دیاگونال رو همش رو یک کردن
تگی دیاگونال همه عددهای بدو باشد، این عدد 0 باید باشد، این چیکی نباشد، این طرف چیکی نباشد، کدام عدد که نباشد. مقصدش ما همین حالت آوردن. وقتی به این حالت میآییم بعد معادله کار کنیش ما آسان میشه، معادله کار کردن حساب میشه. یعنی مقصد همین است. و چیکار باید کنیم؟ سوالی همین چیکار باید کنیم؟ چیکار میکنیم؟ کمتر مثال مشکل باشد، مشکل نیست که نویسیم 2 3 4 5 4 17. این معادله بچه من میخوام که من این چی رو 5 رو 0 کنم. چیکار 0 کرده میتونم؟ یعنی شما میتونید یکمش رو یکم معادله رو با 5 ضرب کنید، دوم معادله رو با 2 ضرب کنید، بعد هر دوشون رو ترک کنید. من یعنی با توجیهی بنویسم قطار 1 5 ضرب قطار 1 گویم از قطار 2 ترک میکنیم. قطار 2 ضرب قطار 2 ترک 5 ضرب قطار 1 یعنی یکم قطار رو با 5 ضرب میکنم، دوم قطار با 2 ضرب میکنم و از دوم قطار یکم قطار رو ترک میکنم و میخوام که این جواب در قطار دوم باشد. جوابش رو در قطار دوم مونه. خب بیاین یک به یک نویسیم برای یکم که درس است برای فهموندن. یکم قطار رو با 2 ضرب کنیم میگه یکم قطار با 5 قطار 1 با 5 10 15 20 دوم قطار رو با 2 10 8 و 34. برای چی اینو کردم؟ میخوام که من وقتی ترک کنم همین چی 0 شد، یعنی به مقصد گاوس بیاین 0 کنم میگه 0 نکنم ترک کنم اگر و جوابش رو در قطار دوم مینویسم. و چی میشود؟ یکم قطار یگان چی وزن نمیشود، چی خیلی بوده میخوام میموند و دوم قطار میشود 0 0 8 مینوس 15 این چه میشه؟ مینوس 7 34 مینوس 20 این 14 میشه. تمام یکم مقصد گاوس آمدیم با یک چی کرده میتونیم، یعنی 10 15 20 ضرب کردم نتوانسته یک بار کرده میتونستم. یعنی مقصد من چی یک بار که نوشته میتونستم همین معادله من برای نشان دادن ننوشتم یعنی 2 3 4 9 مینوس 7 14 نوشته میتونستم. یعنی هر دوی نوع مخله است، یکمش کمتر یعنی آسان عددهایی که مایدن آسان. یعنی بعد باید شروع کنیم ما این یکم عدد رو باید یک کنم، اینو باید یک کنم و اینو باید یک کنم. چیکار میکنم؟ میگویم که قطار یکم رو باید تقسیم 2 ضرب کنیم و با قطار یکم نویسیم. بیاین کنیم در اینجا اگر دوام کنیم چی میشود؟ 1 3 تقسیم 2 و 2 قطار 2 رو عوض نکردیم حالا 14. و اکنون میگویم که قطار دوم رو عوض کنیم. با مقصدم اومده ایستادم اینجا رو 1 کردم 9 1 9 کردم مینوس 7 مون. چیکار میکنم؟ دوم قطار رو با مینوس 1 تقسیم ضرب میکنم قطار دوم و به جای قطار دوم بنویسم، یعنی قطار یکم رو عوض نمیکنم. چی میشود؟ ماتریسه من 1 3 تقسیم 2 2 9 میشود. وقتی که بیام مینوس 1 تقسیم این 1 میشود و اینجا مینوس 2 میشود. بعد این رو کار کردن تمام میگرد. نامعلوم شما چی بود؟ x و y بود، یعنی دوم قطار هم وقت به x تعلق دارد، یکم قطار هم وقت به x تعلق دارد. یعنی از اینجا معلوم میشد که y برابر مینوس 2. همین چی میگه؟ یعنی ماتریسه شما به این خلاص آمد. از نم به سیستم معادله گردانیم 1 ضرب x جمع 3 تقسیم 2 y برابر 2 است. دوم معادله شما y برابر مینوس 2. یعنی معادله شما به این ساده شد. همین چی معنی همین عدد ها این معنی دارد. 1 ضرب x جمع یعنی شما ساده کرده. یعنی من این رو برای فهموندن نمیشتم. از اینجا یا برای گفته میتونه
y баробари минуси 2 аст. Агар y баробари минуси 2 бошад ба якум модула мемонам. Якум модула мемонам агар x ҷамъи 3 тақсими 2 зарби минуси 2 баробари 2 ва аз инҷо x чанд мешавад? Минус 3 5. X баробари 5. Яъни ин ҷавобро мо интизор будем. X баробари 5 мешавад. Яъни боз якбор агар такрор кардан кунем, мақсад ба ин овардам, диагоналро ба 1 ва таганги рақамро ба 0 кардам. баъд вай кардам, баъд ҳамин агар иҷро кардем, агар 3 ба 3 мебуд, сеюм қаторро ном мекардем. 3 ба 3 ро бо якбор нишон медиҳам. Y баробари минуси 2 мешавад. Агар y баробари минуси 2 бошад, баъд ба якумаш монда кор мекунем. дар дарси дигар ҳаракат мекунам, 3 ба 3 ро фаҳмондам.